بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. خب بسم الله الرحمن الرحیم. درس امروز ما شما ادامه درس‌های فایل اکسپلورر است که دیروز ما شما کار کردیم. کویک اکس تولبار خواندیم، فایل تب کار کردیم، هوم تب کار کردیم، شیر ویو رو کار میکنیم. بعض تبای دیگه هم در آخر میبرم براتون میگم. خب مهم همین چند سربرگ است که به شکل اصلی ما شما اینجا داریم. سعی ما شما در بخش شیر اول خب چند کماند ساده داریم میره تستر براتون میگم چه آسان هم هست. مثلا من این عکس یا یک فایل هر چیزی باشه اینجا فایل عکس فیلم خلاصه یک چیز باشه که فایل گفته شده. من یک عکس انتخاب کردیم مثلا بخوایم با یک کس شیر بکنیم. مثلا ما شما در موبایل داریم یک چیز انتخاب میکنین شیر رو تو ما آپشن میگه از طریق واتساپ از طریق آیمو از طریق چی شیر میکنی. اینجا زمانی که شیر برام کلیک بکنم از ما شما پرسون میکنه که مثلا این عکس به وسیله کدام از این اپلیکیشن اسکایپ واتساپ یا کدام چیز دیگه با کسی بخواین به شکل آنلاین یا اینستاگرام میره شیر بکنین. دیگه چیزی داریم به نام ایمیل. اگه بخوایم با کسی ایمیل بکنیم همین فایل دایرکتلی اتچ میکنه براتون. مثلا با من این عکس میخوایم ایمیل بکنیم که امیر رو دایرکتلی اتچ کو با سر ایمیل کلیک میکنیم. باز میگه سایز عکس به کدام اندازه باشه به کدام رزولوشن اتچ شه. همین رزولوشن که انتخاب شده اتچ میگیم. اینجا زمانی که آمدیم در قسمت 2 ایمیل آدرس جانب مقابل باید نشته کنیم. ایمیل آدرس خودمون میفهمیم که مثلا ایمیل همیشه ظروف کوچک نشته میشه. زمانی که شما مثلا به کسی ایمیل دوام میکنین ایمیل هم برین رقم نام بعد از نام یک نقطه می داشته باشه یا کامگک می داشته باشه یا انتو اندرسکور می داشته باشه یا مثلا یک ماینس می داشته باشه رقمی مثلا اندرسکور مثلا علی. باز این سمبل از ادریت برش میگه. شیفت امر دو که میگیریم باز سمبل میه. بعد از اون یا مثلا یاهو می باشه یا مثلا جیمیل می باشه یا هات میل می باشه. خلاصه بعضی وب سایت هایی که دمو اما ایمیل آدرس جور شده. خب مثلا این یک ایمیل آدرس است. سی سی کاربن کپی مانامت امکان داره شما می فایل به دو نفر همزمان میخواین ارسال کنین. باز ایمیل دو نفر دوم میرسه. در قسمت سابجکت مثلا میتونید که یک عنوان برسونید که ایمیل در حقیقت چی است، محتوای ایمیل چی است. مثلا طور مثال میگم که مای سی وی یا مای سرتیفیکیت یا از این قبیل موضوع دیگه عنوان می داشته باشه. در این قسمت پایین میتونید مکمل با کسی که ایمیل سند میکنین ختم در حقیقت خط بنویسین. فارسی انگلیسی محتواتش فرق نمیکنه. یه می فایل اتچ شده ما شماست. فایل های زیاد میتونیم اتچ کنیم غیر زیاد. میتونیم مثلا اینجا بریم بگیم اتچ فایل. مثلا اون فایلی که هست اینجا چند تا ریسنت فایل نشون میده اتچ آیتم یا میریم میگم نه ما میخوایم بعضی چیزای دیگه رو اتچ بکنیم. مثلا براش میگم که در دسکتاپ در همین فولدر یک عکس دیگه رو انتخاب میکنم. چی عکس باشه چی فایل باشه. خب ما دو دونه انتخاب کردیم. ببین یک دونه است که اتچ کردیم که به آدم سند میشه جمع نوت جمع خط و دیگه که داریم. امکان داره عکس های سرتیفیکیت های شما باشه. مثلا جمع سی وی تون که فایل روان میکنین چند تا سرتیفیکیت هم شما اسکن کردین میریم اتچ کردن میرین و سند میکنین. خواسته باشه اون پروسیجر اضافه میتونیم کار کنیم. طور مثال برش میگم من این 4 دونه فایل میخوایم که ارسال کنم اما نمیخوایم که مثلا ادرا میشه که این 4 دونه انتخاب کنیم بگین ایمیل هر 4ش از اینجا اتچ شدگی میره. نیاز نیست که وجود دونه اتچ کنیم. خب اگر از این ارسال میکنیم اما تو میشه برش بگم نه میار 4 فایل من حیث یک فایل سند کو. سعی اینجا که ما شما خوانده بودیم مثلا نیو آیتم میرفتیم مثلا فولدر درست میکنیم جدا حساب داره. فولدر رو جور میکنی بعضی فایل در بینش میبری مندازی. اما از اینکه از اینجا آسان‌تر کار میشه همین فولدرها را همین فایل‌ها را زیپ کنیم خود ما دایرکتلی میتونیم کپی شه اصلیشون غرض نمیگیره. چی میگیم زیپ. یک فولدر جور شد در بین از این فولدر زمانی که ما شما میریم 4 دونه فایلمون دایرکتلی کپیایشون یعنی اصلی اورجینال شغل از نمیگیره کپیایشون رو برام داخته با سایز کمتر اون دایرکتلی ما شما میتونیم ایمیل بکنیم بعد اون نفر که رو باز کرد این رقم براش چی باز میشه برام کامپرس فولدر تول میبینید بعد از این نیامه داخل ذکر شدن فقط برش میگن اکسترکت. بعد میریم براوز مثلا یک آدرس انتخاب میکنید که در کجا یا یک فولدر جدید یا یک جای خاص چون دایرکتلی از فایل استفاده نمیتونه باید رو اکسترکت بکنه. داخل از فولدر باز را آدم چی میکنه اکسترکت میکنه خارج میسازش یعنی در مالت اورجینال پس رو قرار میده از لحاظ سایز از هر لحاظ. به اون نفر که باز فایل ما ارسال کردیم اون نفر بازی فایل برای خود که اکسترکت کرد این رقم در فولدر عادی باز ما 4 سرتیفیکیت با اون کوالیتی اورجینالش بدون از یک سایز کامپرس فشرده یا پاشده باشه باز میره. یک چیز برام فکس داریم. این قدر فعلا استفاده نمیشه از دنیا فکس. ماشینای فکس باید داشته باشیم خود ما یک ورقه پرتیم مثلا در امریکا با یک نفر رو فکس بکنیم. یادم میشه که اون نفر فکس داشته باشه ما هیچ فکس نداشته باشیم. ما از اینجا من حیث ایمیل سند کنیم اما او آدم در ماشین فکس خود رو ریسیو بکنه. فکس با ایمیل رقم است مثلا با یک نفر کلمه که ایمیل میکنیم خود سافت برازو میره. فکس فقط صرف اون چیز برازو هارد میره. پولیش یک ماشین فکس ماندگی اتوماتیک یک ورق پرینت میشه. باز ورق سایل میکنن مثل که یک نفر خط روان کرده باشی سافت نیست اون ورق برازو هارد میره. یک زمان ماشین فکس استفاده میکردن اینترنت دیگه پاکی چم نبود از بسیار قدیما برای حساب خط روان کردن یا
ماشین فکس زمانی که نامد مثلا چقدر دور باشه با هارد میره برای هم هارد میره. سابقا هم تو سیستم بود. مثلا شما از یک ولایت به دیگه ولایت مثلا خط روان میکنید، مثلا بر یک ولایت مثلا رئیس جمهوری میخواست به ولی یک ولایت خط ارسال بکنه، دیگه باز دایرکتلی اینا فکس میکردن با آدرس از اون ماشین. در اون ولایت مثلا یک ماشین فکس بود، اتوماتیک ورق پرینت میشد. در حقیقت خط از یک جای دیگه روان کرده بود. بعضی میگن که این فکس اومده است از مرکز. یک چیز گفتم مثلا موضوع اساسا شبکهش کلان شده بین کشورها شده، از یک کشور به دیگه کشور میشد. فعلا قدر استفاده نمیشه. خود در نهایت اگه بخوایم استفاده بکنیم سر فکس کلیک میکنیم، اول برنامه که شما خودتون به ماشین فکس تون وصل شین. ما میگیم خب ما فکس نداریم که ما به ماشین وصل شیم، ما میخوایم تنها روان کنیم به اون نفر، او فکس رو کنسل میکنیم که فقط این صفحه باز شه. یعنی اگه ما داشته باشیم ما میتونیم از ماشین فکس خود رو روان کنیم، هارد البته. اما اگه بگیم نه ما دیتا رو سافت روان میکنیم، باز اون نفر هارد بگیره. مثلا این اکسس که میخوایم برای او فکس کنیم یا میشه نوشتم باشه، باز دوباره فکس میشه. خود شماره فکس نوشته میکنین، کد دارم از تلفن وارد کدام کشور باز کدام شهر کدش نوشته میشه، شماره فکس ماشین نوشته میشه، در نهایت بچ میگی سند. چیز برام پرینت داره. مثلا مگه بخوایم این عکس پرینت کنم یا چند دونه را پرینت کنم، مثلا سلکت میکنیم، من مال یک عکس انتخاب میکنم، میگم مثلا من این عکس میخوام پرینت کنم، بعد سرش پرینت کلیک میکنم. در پرینت از ما پرسان میکنه که خب کدام پرینتر رو برات پرینت کنه. پرینتر که ما اینستال کرده باشیم، نصب کرده باشیم، اینجا نامش میاد، بودور انتخاب کنیم. اگر نباشه مثلا من پی دی اف انتخاب میکنم. در ویندوز سابقا ما اینی رو میگرفتیم، مایکروسافت اکس پی اس فیور. فعلا ما اینو نمیگیریم، بخاطر کاری که میگیره بگیرم اول برام میگه برو دانلود کو، همین سافت ویر دانلود کو که بعد از داخل از این یک سبرت واس کنم. اما اگر نداشته باشیم پی دی اف بگیریم بهتر است، چون فایل پی دی اف اگه داشته باشه من رو بریدم اون بازم فایل پی دی اف واز میکنه، اگر نداشته باشیم من بازم فایل پی دی اف واز میکنه، بخاطر که یعنی مایکروسافت اج کاس براوزر اینترنت کاس ای فایل پی دی اف هم سپورت میکنه. اگه شما یک فایل پی دی اف واز کنید دبای نزیواز میشه بدون کدام مشکل. پس اگه پی دی اف بگیریم چی اداب ریدر داشته باشین چی نداشته باشین بازم بازش میکنه. اما در ویندوز صبح گفتم ما ایری میگرفتیم. فعلا اگه ما رو دانلود کنم میتونیم امیری بگیرم، اما نیاز به دانلود دیگه پا نیست دیگه. خود اینو که انتخاب کردیم گفتم در هر دو حالت سافت ویرش باشه نباشه اینو باز میکنه، باز یکسه. اصلا هدف از باز کردن این نیست، هدف از پرینت کردن است. پرینتر که باشه خب پرینتر انتخاب میکنم پرینتش میکنم خلاص. اما یگان تو مثلا میگم میرم آماده پرینت میسازم، چون الان پرینتر نیست یا وصل نیست یا ورق نداره یا رنگ نداره، آماده پرینت میسازم. مرا پرینتر آماده شد، باز از روی دسکتاپ به اونم ستینگی که انجام دادیم دایرکت فقط میگم پرینت. اینجا باز پرینتر انتخاب کردین، سایز ورق انتخاب میکنین، A4 لیتر هر چیزی که بود مورا کلیک میکنین. مثلا میگم معمولا خب نظر به ورقایتون چیز ورق که پرینترتون انداختین به حساب عکس، کوالیتیش انتخاب میکنین، چقدر رنگ مصرف بکنه، نمبر اف کاپیز مثلا اول انتخاب میکنین، لیاوتش چی رقم چاپ بکنه، یک ورق چند دانه باشه، یک چیز 35 دانه 9 دانه مثلا 3.5 در 3.5 باشه ضرب 5 دانه در یک ورق مثلا چقدر پرینت شود 4 دانه. خب این انتخاب میکنم. من برش میگم من این رقم 4 دانه کار دارم، 8 دانه مثلا عکس کار دارم، 8 کاپی، مطلب دو ورق شونه، مطلب در یک ورق شگه 4 دانه بیه این پیج 1 اف 2 پیج 2 اف 2 در دو صفحه باید چاپ شود، یعنی مطلب دو ورق مثلا عکاسا میکنن بازی قیچی میکنن از وسط. هر سایزی که انتخاب بکنید نظر به اون سایزا، مثلا این ورق 9 دانه جای میشه، باز بعدن قیچیشان بکنیم خرد با اون سایزهای مختلف تنظیم میشه. مثلا من برش میگم من 4 دانه کار دارم، 10 دانه کار دارم. 10 دانه مطلب چند ورق میشه؟ 3 ورق. 4 داشته یک ورق، 4 داشته یک ورق، 2 دانه دیگه شام 12 ورق آخر میاد. میتونم باش بگم که بیا این قسمت ناقص پرینت نشه امیران 12 دانه باز میگیریم. مثل عکاسا میگم مثلا برش میگه که میگه 4 تا بر چاپ میکنیم یا میگه 8 تا نظر به اون ورقای خود میگه بگی مثلا 10 تا چاپ کنم میگه بیا میره بر 12 دانه میگیرم که میگم ورق خود بیاز خب من لازم دیگه با قیچی میشم رو بیا که اضافه بگیرم او رقم نظر بگو. فیت تو اسکرین اگر آفش کما که اسپیس ها رو میبینی کما که فریم هم میداشته باشه، ما میگم نه فریم نداشته باشه، چاپ خود قالب نداشته باشه، بعضو برش پرینت میگیم چون پرینتر نه سالی دیگه سیو میشه. مثلا برای من میگم که بر ما میره در دسکتاپ سیو کن. این فایل از زبان دبل ای اینو ما شما باز میکنیم، سیگن با دبل کلیک کردن میگیم مایکروسافت اج بازش کرد. چند ورق داریم؟ 3 ورق. 3 ورق A4 12 دانه ای پرینت بکنیم به این سایز مثل پست کارت بره، باز بعد باید قیچی شه. خب فعلا در دسکتاپ اون اونجا هست. مثلا در هر زمان که پرینتر واسه شد دوباره از اینجا میان کل ست اپ شده است، فقط دوباره میگن پرینت دایرکت از اینجا باز پس پرینت میشه، باز یک سایز ورقش انتخاب میکنه. اگر نکنید میگم کل چیز تنظیم شده است، فقط پرینت برش میگم. خب بعد قسمت پرینت مشمش برام برن تو دیسک داریم. برن تو دیسک برن در حقیقت تولد مانامتانه، یعنی اگر ما بخوایم اکسر در فایل در سی دی رایت بکنیم، سی دی رایتر فعلا این غیر فعال است، یا اینکه مثلا خود کامپیوترتون باید سی دی رایتر داشته باشه، یا سی دی رایتر کانکت کنین. حالا فعلا سی دی رایتر جدا فروخته میشه، مثلا لاینش فقط مثل فلش وصل میکنین بعضی فعال میشه. یک سی دی خام رو اون میندازین، سی دی خالی را
میتونیم برش بگیم که مثلا من این فولدر کامل دو رایت میکنم. باز سی دی هم یا رایتبل است یا ری رایتبل است. رایتبل رقم که یک دفعه رایت کردم دیگه دم سی دی سیو شد، دیگه سی دی دیلیت نمیشه، اونم دائمی است دیگه دم سی دی. باز ری رایتبل رقم مثل فلش وارس، اون دیتا رو دم سی دی مندازم، یک هفته بعد رو پاس فارمت میکنم، دوباره دم سی دی دیگه چیز رایت میکنم. اون سی دی روم تان است، مثلا سی دی رایتر یک سی دی خام دو مندازین، بعد فقط صرف من برن تو سی دی، خلاص یک دو بار نکست برش میگن دم سی دی چی میشه رایت میشه، اما برای سی دی رایتر باشه در غیر از فایل نمیشه. یک چیز دیگه داریم به نام شیر فولدر. ما شما میتونیم مثلا یک فولدر داریم به نام شیر فولدر که دو رقمی کار میکنه. یکی خویی که در بین خود می کامپیوتر چند تا یوزر که ما داریم، طور مثال ما 3-4 تا یوزر داریم، میتونیم یک فولدر داشته باشیم به نام شیر فولدر. یک فولدر ما دو فولدر هر دیتایی که من پرتم کل یوزرایی که در کامپیوتر ما دارم اونا میتونه که همون دیتا رو همون فولدر قابل دسترس قرار بده. طور مثال از طریق یوزر که پیشتر من استودنت من اینجا دارم و اگه داخل شه بعضی فایل مرا نمیتونه مثلا قابل دسترس قرار بده از این اکانت مرا، یا من نمیتونم موضوع قابل دسترس قرار بدم. باز چی میکنیم؟ میتونیم یک فولدر داشته باشیم که بین کل این یوزرها شریک باشه و حتی میتونیم بین چند کامپیوترمون رو شریک داشته باشیم. باز ما شما مثلا یا فولدر یا عکس یا کامل فولدر رو میتونیم انتخاب کنیم، کلیک میکنیم شیر فولدر. فعلا فقط این بین زیست ما میگم نه میتونم باش کلیک بکنیم، مثلا میگم این یوزرها everyone اگه بگیریم کلیک میتونم، میگم نه اکانت منم استودنت دارم او رو میگه اد میکنیم. بعضی فقط بر شیر کلیک میکنیم برات میگه اینی فولدر است، اینی آدرس نشون میده، در فولدر یوزر میرید اینی دسکتاپ انیمل اینپرس داخل از این یک فولدر شریکی بین کل یوزر است. دیتا رو میندازه هر کس از استودنت داخل شه کدام اکانت دیگه رو میتونه قابل دسترس قرار بده. غیر از اون شما باز پس اگه خواسته باشه مثلا میتونید یک نفر ریموو اکسس کلیک کنیم این فولدر دوباره پس از مالات شیر خارج میسازه، یعنی بدون اکانت شما دیگه اکانت ها یا دیگه کامپیوترها رو نمیتونه قابل دسترس قرار بده. دیگه چیز برام ادوانس سکیوریتی آپشن داریم که در اینجا فقط صرف فرمایش ما نشون میده از کدام اکانت مثلا صلاحیت فعلا مثلا اکانت ما اینی است، بدون از این یک اکانت ادمنستراتور دیگه عامل داریم که هایدن هست مثلا پنهان هست. اکانت دیگه مثلا ما شما اکانت هایی که داریم کدام صلاحیت ها رو داره، مثلا کدام صلاحیت ها رو باید داشته باشه میتونیم اونا رو ریموو کنیم اد کنیم. خب برای فعلا درس مربوط به این نیست، درس های مربوط به ادوانس سکیوریتی هست که در نتورکینگ ما این درس میتونیم فعلا در ویندوز درس میتونیم بحث دیگه جدا آغاز میشه. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.